چطوری رفقا، حالتون چطوره؟ من سعیدم، به پلیس خودتون خوش اومدید. بچه ویدیو قبلی رو دیده باشی، ما اومدیم از موتور ماشین که افغانستان تولید کرده بود و رونمایی کردیم، اومدیم گوشیم داخل کانال. این سری اومدم وزیر امور خارجهشو به اسم عباس ستانسکی، اگه شما نکده باشم، اومده رونمایی رو ببینه و دیزاین داخلی ماشین رو ببینه. حرف زیاد نمیزنم، فقط میخوام برم این ماشین، چون خیلی ویدیو ازش هم، ولی هنوز من داخل ماشین رو ندیدم ویدیویی ازش باشه. حالا میخوام بریم ویدیو رو ببینیم و ببینم، امیدوارم لذتش رو ببرید. بدون معطلی برو بریم. صدای موتور رو نگاه، حال میکنه آدم. این نمای نزدیک ماشین، چون مثلا یکم دورتر بود تو مثلا تو برف اینا بود، زیاد واضح نبود، ولی الان دیگه من یه یادآوری بکنم که این صرفا یه جلسه معرفی بود، چون ما روز چهارشنبه قراره که یک اجلاس در سطح بین المللی داشته باشیم. فردا پس فردا چهارشنبه روز یک شب است. ما دعوت ما رو سریعا باید فردا پخش کنیم، ما آماده چاپ هستیم. میخواستیم بدونیم یک شنبه، یعنی دقیقه همین امروز اومده این ویدیوشون، چهارشنبه میخوان رسمیش کنن دیگه. این تو چه سطحی و واقعی وزارت بچه، ویدیو قبلی که گوشه بودم گفته بودم اون وزیره که گفتم، گفتید مثلا طرف طالباسی آدم هست، گفتید آدم خوبی و فلان و اینجور حرفا. این عباس ستانسکی هم اگه بگید وزیر امور خارجه چجوریه، طرف کیه دقیقا، اینو بگید، چون من خیلی دوست دارم بدونم، اطلاعات رو جمع بکنم ببینم کدوم ها با کی با کیه، چی با چیه، به خاطر همون، چون هر طرف رو که میبینم فقط طالبا رو بیشتر دارم میبینم. بحث کلان های امارت میخوان آیا باشن تو این مسئله منطقه سخنانی ما آماده کنی، بسیار کار داره. این رونمایی نبود، این سر اسلام خلا کزدن که کتوک گلان خان کزدن که کتوک کابل به چه زبونی؟ چون افغانستان دو تا زبون بیشتر نداره دیگه، بگم به زبون پشتوه، حالا نمیدونم آره یا نه. بچه دستگاهی دارن، دمشون گم، چه تولیداتی دارن. اسلام خلا کزدن که کتوک گلان خان کزدن که کتوک کابل ده هلمت به دشت بغرو کزدن که تور به دیمان یه اتخار نو ده زمان بساس لیوطن یا پیشرفت یا ترقیده اولا پر زمان جوانان تا بچه هایی که زبون پشتو بلدن خواهشان ترجمه کنید، چون میگم اصلا هیچ آشنایتی ندارم. دقا توفیق فرکی چی پایرده که هم در در فکر خدمت رو بود دا زمون وطن دی که مورد حق نگید دا وطن با مونگ جوڑه و پفکو باید داره و لکه مخی چه بلگیری بودتا اشاره و کلا او دا تشریحات هم سراور کرده چه لاول جنگ جهانی شروع که چه خلق روخ ماشین رو نگاه کن از پشت، اصلا با لب و دهن آدم بازی میکنه. آقا به برتا تویدو علمامه و به تاریخ خود افغانستان که دهی چارده ها تقریبا از بعد یکی اومده بود میگفت توی ویدیو اصلی که دیده بودم میگفت پس آینه هاش بود. عزیزم این ماشین آینه نداره قربون شکلت، این ماشین نسل جدیده قربون شکلت، دیگه جای آینه چیز میذارن، دوربین میذارن، دوربینه جلو عقب میذارن که بخوام مثلا این ور رو نگاه کنن، نسل جدیده دیگه. اوف صدای موتور اصلا نمیذاره بشنوی. به شدت مواظب این بودیم که این نمونه بارز ما میتوانیم، ما خود میتوانیم به هیچ وقت از هیچ جای خارجی کل امکانات محلی است، کل داره میگه کل امکانات محلی است، میگه از جایی ما چیزاشو جمع نکردیم، خودمون تولید کردیم. دمشون گم خدایی. خب طرف بلند این تنها یک مرکزیه که ما تو مجموعه تعلیمات تکنیکی مخصوص نشون میده داخل ماشینه یا نه. لا
در قرطن ها که افغانستان که پایین دید دشمنان هم زیاد دید دشمنان ها نه در دقا نظام ساتن دادی واجب او در علا که که چنون واسعی ولد مخبره چی میگه بچه ها؟ بگی تا میگم زبان ها رو چون فرق میکنه بخاطر زیاد متوجه نمیشم دا د اسلامي حکومت چې دوام پیدا کړي بقا پیدا کړي دا به اله پیدا کړي چې دا د مسلمانانو هغه ضروریات دا هم پوره د هغې لپاره د تحفظ وسایل دا هم ولرو د مسلمانانو ضروریات پوره کول دا د اسلامي حکومت فریضه ده چې د مسلمانانو ضروریات به پوره کړي او دا فرض مستحب نه دي لکه څرنګه چې په اسلامي حکومت معنی د مسلمانانو دینی ضروریات هر چی هست در مورد حکومته ولی من میگم متوجه نمیشه یاد پوره کول واجب دی و درنګه په اسلامي حکومت معنی د مسلمانانو دنیوي ضروریات پوره کول دا واجب دی چې هر کله واجب دی نو اوس دې ته د اسلامي حکومت توجه دا ضرور ده دا د اسلامي حکومت هغه ذمہداري چې څنګه د مسلمانانو ضروریات دا پوره کړو د مسلمانانو ضروریات وخت وخت باندې فرق کوي زموږ فقها لیکي چې کله یو سړی کور ولري دا په ضروریات یو کې داخل دی نو د په دې کې زکات نشته دارنګه یو سړی سوځي ولري موټر ولري دا په ضروریات یو کې داخل دی په دې کې زکات نشته نو سړی د کور سامان ولري وسله ولري خادم ولري دا په ضروریات یو کې داخل دی موټر د مسلمان د پاره دا په ضرورت کې سلیو کې داخلي دا د هر مسلمان ضرورت دی یوازې د غنی نه د ټول مسلمانانو اسلام وایي دا ستا ضرورت دی په ضرورت چی میگه میگه هر چی هست در مورد مسلمان ضرورت دقیقه نمیفهمم یه تیکاش های مسلمان و ضرورت و اینجور چیزا میگه بگید بچه تو کامنت ها حتما واسه سامان و دلری و اسلو و دلری خادم و دلری پورا کرد. دیو اسلامی حکومت را در ذمه داری. کوشش پیدا داری که قوی دینی مراکز و لری چه در مسلمانان و دینی ضرورتون از سنگ در پورش. او با امدغه طریقه بنده داسی قوی تعلیمی و تحصیلی مراکز و لری چه در این پا وجه بنده داسی زوانان و روزه نشید. بعد این آرمی هم که برای جلوش من پرسیده بودم ویدیو قبلی گفته بودم برای چی یکی از بچه هم اومده برای شرکت خود احمدی هستش همون سازنده ماشین حالا میگم اون چیزی که خودش زده یعنی مارک چیزی دیگه نیست خود سازندهش زده یعنی آقا میشم میگه حج واجبه زکات واجبه چیزایی که داره توضیح میده دیگه در مورد اسلام و داشت در مورد ماشین به قول اون شکله ربش گیر رب به اون یارو گیر داد سر بوسه بهش همار داره اشاره میکنه نگیره اقامه در دوام او در
اسلامی حکومت افهمه دا واجب ده نو بل طرف ته غیر به واجب ده که یو طرف ته اسلامی حکومت اقامه کول واجب دی نو بل طرف ته اصلا متوجه نمیشم چون به زبان پشتو چرا چجوری پشتو برای کنوم سمجشن یا برای کل افغانستان یا منطقه بندی داره چجوری بچه اینو بگید بالاخره تموم شد دوباره قصه امیدوارم دیزاینشو نشون بدم What the fuck? من چون شنیده بودم و گفتم موزیکشون گفتن حرومه چجوری الان موزیک گذاشتن بعد به چه زبونی بود اینا پشتو بود شبیه مثل آیه خوندنی به نظرم موزیک هم نی اونجوری فقط یه لحظه داخل ماشین رو نگاه کن اون اگه داخلیش رو نشون بدن خیلی خوب میشه خب ببینم چیا استفاده کردن اینطور نبود ما انسان ها مرزه سیاسی نداشتیم قوم ها نداشتیم ایدئولوژی های مختلف نداشتیم به این شکل نبود از همون اول اینتر بوده آزادی بوده یک نفر این استاپ این استیکر استاپ رو چسبونده روی این اینتر ما کاری که تو این شرکت کردیم این محدودیت و این استاپ رو فقط پس کردیم دمش گرم یعنی اصلی که آدمی و اخوت باید بود ولی این همچنان نیاز داره اون یه مسیر نصف این استیکر استاپ کنده شده و شعار شرکت ما تگلاین ما not anymore هست یعنی نه بیش از این بیشتر از این دیگه نباید محدودیت باشه آرزویی که جهان اسلام داره که ما از اینجا تا مصر رو بتونیم برادری و اخوت باشه انشالله شاید شروعش از کابل شروع میشه و تا دمشون گرم همیشه بده یاور روشنش کن اوه اینجا رو فقط صدایی داره لامصب بچه این موزیک هم بگید اینا فکر کنم به زبون پشته فقط تا حالا نشیدم آخه میگم معنیش کنید داستان روخ خوشگلی داره خدایی چه امیدوارم این ویدیو خوشتون اومده باشه اگه مورد پسندتون بود حتما لایک کنید سابسکرایب بکنید بعد اون قسمت هایی که پشتو بود حتما برای من بگید چی به چی بود که بیشتر متوجه بشم حالا اگه چهارشنبه به گفته خودشون اون نمایشگاهی که گفته بودم میخوام برگزار بشه رسمی باشه اون ویدیو اونم میگیرم میذارم داخل کانال امیدوارم خوشتون اومده باشه تا ویدیوهای بعدی فعلا